حدیث قدسی. درجات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. حضرت موسی به خدا عرض کرد: بار پروردگارا، درجات حضرت محمد و امت او به من بنمای. خداوند متعال فرمود: ای موسی، تو تاب و تحمل آن را نداری، اما یکی از منزلت‌های ارجمند و بالای او را که بدان سبب وی را و همه آفریدگانم برتری داده ام نشانت می دهم. آنگاه ملکوت آسمان را برای موسی علیه السلام آشکار ساخت. پس موسی علیه السلام منزلت را دید که از پرتوهای آن و نزدیکیش به خدا نزدیک بود قالب تهی کند. عرض کرد: خدایا، به چه سبب او را به این بزرگواری رساندی؟ خداوند جل جلاله فرمود: به سبب خصلتی که از میان بندگانم او را ویژه گردانیدم و آن ایثار است. ای موسی، هیچ یک از بندگانم که زمان از عمر خود را به ایثار گذرانده باشد بر من وارد نشود، مگر آنکه از حسابرسی او شرم کنم و در هر جای از بهشتم که خواهد او را جای دهم. تنبیه الخواطر، جلد اول، صفحه 173.